بر همگی. من کامیار هستم از کانال کامیار جعفری هستم از کانال KJ Games. اومدیم امروز با آموزش ریختن آهنگ روی فلش. خب ما فلشمون رو وارد کامپیوتر کردیم و الان هم میخوایم آهنگ بارون بهنامبانی رو دانلود بکنیم. میایم پایین تا برسیم به این آهنگ. میریم روی اینجا، حالا هر جای این کادر سیاه که بود، کادر سیاه، راست کلیک میکنیم و سیو اودیو از، یعنی سیو کردن صدا در میزنیم. اینو میزنیم. حالا میایم در درایو H که نوشته USB. اینجا رو ما سیو که بزنیم آهنگ ما سیو میشه. لایک و کامنت و سابسکرایب فراموش نشه. دوستتون دارم. خدا نگهدار.